سال پیغمبر مبارزه کرد. هدف از این مبارزه چی بود و چی نبود؟ اینی که ما خیال کنیم فقط و فقط پیغمبر میخواست ذهن افراد رو عوض بکنه، این خطاست. ذهن افراد دعوا نبود، مبارزه نبود، کوبیدن پیغمبر نبود از طرف کفار و مخالفین. هدف پیغمبر عبارت بود از ایجاد یک نظام صحیح بر پایه اسلام. در این نظام که نظام ایدئال نبوت هست، باید تمام احکام اسلامی پیاده بشه و بشر به سبک الهی اداره بشه و این یک پایگاهی بشه برای دو حرکت. درست توجه کنید، تشکیل نظام اسلامی خودش باز هدف نیست، هدف میانه است، یک پایگاهی است، یک خواستگاهی است، یک نقطه عزیمتی است برای دو هدف دیگر که اون دو هدف هر دو از اصل تشکیل نظام اسلامی بالاترند. یک هدف عبارت است از تکامل افراد بشر، یعنی در سایه نظام اسلامی انسان‌ها فرصت پیدا کنند که خودشون رو کامل کنند، متخلق به اخلاق الهی بشن، معرفت خدا و عشق به خدا رو در خودشون به وجود بیارن و به خدا واصل بشن. و هدف دوم این که جامعه بشری و تاریخ بشر یک قدم به سمت اون کمالی که در جهت او داره تاریخ بشری حرکت میکنه نزدیکتر بشه و پیشتر بره. مسئله این. پس پیغمبر برای اینکه به این دو هدف برسه باید نظام اسلامی و حکومت اسلامی و جامعه اسلامی رو تشکیل کنه. اینجا مرکز مقاومت است.